اگر در مجموع نگاه بکنیم، اگر همه سیر تاریخ رو در نظر بگیریم، شکی نخواهد ماند که در هر قلمروی سیر تاریخ مشخصاً سمت یافته و جهتدار و رو به بالا بوده، با گام‌های کاملاً استوار، متین، به صورت برگشت ناپذیر. تبیین جهان، قسمت 24. سومین قاعده تکامل، جهتداری یا برگشت ناپذیری جریان تکامل. بخش دوم، جهتداری در قلمرو اجتماعی، نظری به قرآن، سیر و جهتگیری همه پدیده ها به سوی خدا. تفاوت مهم میان جهتداری مطلق قرآنی با جهتداری مقطعی دانشمندان ماتریالیست. ولی ما طبیعی که در اینجا متوقف نمیشیم، باز میریم سراغ مرحله اجتماعی تکامل. اونجا هم میبینیم که حرکت یک جهت است، برگشت ناپذیره. اینجا هم باز خیلی خوب در صحنه جامعه و اجتماع این جهت و برگشت ناپذیری قابل تشخیص. سوال در اینجا اینه که آیا تاریخ و جامعه هم جهت مشخص و معینی دارند؟ بله، جواب مثبته. امروز برخلاف بسیاری از دانشمندان ماتریالیست قدیم، ماتریالیست های جدید خودشون خیلی جاها پیشتاز تأیید این هستند که تکامل اجتماعی هم جهتدار و برگشت ناپذیر. ما به ترتیب در چند زمینه بررسی میکنیم. جهتداری در زمینه اجتماعی از نظر جغرافیایی. اول از نظر جغرافیایی، مبدأ تاریخ شناخته شده‌ای که ما روش صحبت میکنیم تقریباً 4000 سال قبل از میلاد. یعنی وقتی که مصر در دره نیل و سومر در جلگه بین فرات و دجله به عنوان اولین دولت‌ها ایجاد شده. یعنی حالا از اون مبدئی که ما صحبتش رو میکنیم، برخلاف پراکندگی‌های گذشته، زندگانی اجتماعی در کانون دولت‌های اولیه سومر و مصر متمرکز شده. حالا از این تاریخ که بیایم بررسی میکنیم، یک مرور کوتاه جای تردید نمیگذاره که از نظر جغرافیایی جامعه پیوسته رو به پیشرفت و گسترش داشته. یعنی جهت رو به بالا بوده. در دوران کهن، آن زمان که جهان با واژه تمدن آشنا گشت، خانه ما زمین به سان دژی بزرگ با انبوهی اتاق و راهرو بود. اما اتاقها و راهروهایی خالی، ساکت و بدون جنب و جوش. تنها چند تمدن نوپا در گوشه و کنار، آنجا که رودی سرشار آبی نیلی رنگ را جاری می کرد پدیدار شدند. مصر در کرانه نیل و سومر در کرانه فرات.
اما خانه ما سکوت و خالی بودن را برنتافت. به زودی تمدن‌های جدید پدیدار گشتند. در طول سده‌های پیشین میلادی تا چند سده پس از آن چندین تمدن در گوشه و کنار جهان پدیدار گشتند. کارتاژ چونان تاجی بر بالای آفریقا درخشید. یونان در جنوب اروپا مهد دانش و فلسفه گشت. گلها غرب اروپا را تسخیر کردند. حکومت روم در تلاش بود تا هرچه گستره خود را پهناورتر کند. ایران بر آسیای غربی فرمانروایی می‌کرد و در چین فرهنگ و تجارت از راه جاده ابریشم راه تمدن‌های دیگر را پی گرفت. پیدایش دولت‌های بردهداری اولین بار در مصر، همچنین در حوزه رودهای دجله و فرات در بین النهرین به وجود آمدند. قلمرو حکومت‌های بابل، سومر و آکد جزو آنها بودند. دولت‌های از این نوع در هزاره 2 تا 4 پیش از میلاد در هندوستان و چین و در نیمه اول هزاره دوم در آشور ظاهر گشتند. در همین زمان امپراتوری هیتی در فلات مرکزی آسیای صغیر تشکیل شد. در قرن 15 پیش از میلاد پادشاهی منیان، یک دولت عربی عهد باستان، در سرزمین یمن فعلی به وجود آمد. در هزاره اول پیش از میلاد پادشاهی اورارتو در ماورای قفقاز و در قرون 8 تا 6 پیش از میلاد حکومت خوارزم در آسیای مرکزی و به دنبال آن پادشاهی کوشانها پدید آمدند. در قرن 8 پیش از میلاد مادها در بخش غربی ایران ظاهر شدند و 2 قرن بعد جای خود را به پارس‌ها دادند. تنها 1500 سال پس از میلاد مسیح دیگر زمین بیشتر اتاقهای خود را به تمدن‌های مختلف تقدیم کرده بود. سال 1492 میلادی 872 خورشیدی کریستوف کلمب با 3 کشتی اقیانوس اطلس را پیمود و ندانسته گام به سرزمینی گذاشت که بعدها قاره جدید زمین ما شد، آمریکا. بدین ترتیب هرچه برگ‌های تقویم تاریخ انسان ورق زده میشد، تمدن بشری بیش از پیش بر زمین گسترش می‌یافت و گوشه و کنار کره خاکی را تسخیر می‌کرد. جهتداری در زمینه اجتماعی از نظر قومی و ملی. از نظر قومی اقوام و ملت ها بگو. اینجا هم هرچه هست از همون تاریخ که شروع کردیم گسترش بعد از گسترش اقوام و ملیت هاست. شاخه های جدید از جماعات بشری قدم به عرصه تاریخ میگذارند. اصلا مثل این که در مسیر همین تنوعات و اختلافات و تضادها قرار بوده که فهم انسان به دلیل طینت متضادش که اشیا رو به ضدش بایستی درک کرد افزایش پیدا کنه. به قول قرآن انا خلقناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، ما شما را آفریدیم شعبه شعبه و ملت ملت و قبیله قبیله لتعارفوا، تا متقابلا در این مجاری شناخت پیدا بکنیم در این اختلافات. در مهاجرت های بزرگ تاریخ یه عده‌ای از اقوام از میان میرند، یک عده با دیگران آمیخته میشن. اقوام جدید مثل هونها با مشخصات قومی جدید متولد میشن. اقوام مثل ژرمنها از اروپای شرقی
میرن به سایر نواحی قاره تا انگلستان، با ساکنین بومیش در می‌آمیزند و خلاصه هسته ملت‌های امروز رو، فرانسوی، انگلیسی، ایتالیایی و امثال هم رو به وجود میارن. به قول این نویسنده جهان باستان، بدینسان بر اثر گسترش جغرافیایی تاریخ و مهاجرت اقوام، سیاره ما رفته رفته مسکون شد و مناطق مسکونی توسعه می‌پذیرفت و زندگی تاریخی بشر تکامل می‌یافت تا آنجا که سرانجام کره ارض مگر قسمت‌هایی که هنوز برای زندگی انسان مساعد نشده در مدار جهانی تاریخ قرار گرفت. در جریان برخوردهای پیچیده و پرتلاطم تاریخ، گروه‌های قبیله‌ای که از لحاظ قومی پایدار بودند به وجود آمدند و به حیات خود ادامه دادند. خلق‌ها و اقوام به ملت‌ها تبدیل شدند، ملت‌ها تکامل یافتند، مفهوم اجتماعی زمان تغییر کرد، زبان‌های قبیله‌ای به صورت زبان‌های قومی، زبان خلق‌های مختلف توسعه یافت و سرانجام زبان ملت‌ها به وجود آمد. بنابراین تاریخ گذشته انسان، چه در زمینه جغرافیایی که صحبتش رو کردیم و چه در زمینه قومی، یک جریان اتفاقی نیست که به اینجا رسیده توأم با هرج و مرج، بلکه کم و بیش گرایش مشخص و معینی رو در جهت تکامل و توسعه علیرغم همه نوسانات داشته و خلاصه در یک کلام سیر صعودی پیموده. جهتداری در زمینه اجتماعی از نظر اقتصادی. همینطور از نظر اقتصادی، جغرافیایی و تاریخی رو گفتیم، از نظر اقتصادی هم همینطور. یعنی تاریخ جهت مشخص رو طی کرد، با یک جهت مشخصا رو به بالا و گسترش و پیچیدگی و نوآوری. چرا؟ برای اینکه انسان برای تأمین نیازهای خودش احتیاج داشته خب به غذا، لباس، مسکن، محافظت در مقابل بیماری، قهرهای مختلف طبیعت. بایستی محیط پیرامون رو با خودش تطبیق میداد، بایستی در فضای سرد گرما برای خودش تأمین میکرد و بنابراین میبایست با مواد اولیه طبیعت، با منابع طبیعت کلنجار میرفت، یک مبارزه تولیدی رو پیش میگرفت تا نیازهاش رو تأمین بکنه. مبارزه تولیدی هم که مضمونش آزاد کردن انرژی هست و به خدمت گرفتن و تسخیر این منابع. مثلا ما منابع مختلفی رو تسخیر کردیم و این قلم رو ساختیم. این هم مستلزم ابزار داشتن و در همین مسیر بود که انسان اول با ابزارهای سنگی، بعد وارد عصر فلزات شد، بعد از نیروی بخار، بعد الکتریسیته استفاده کرد. حالا ما در عصر اتم هستیم و از انرژی اتمی هم میتونیم استفاده بکنیم. دائما جهت رو میبینیم رو به گسترش، رو به تسخیر هرچه بیشتر، آزاد کردن هرچه بیشتر نیرو و به خدمت گرفتنش. البته نباید فروگذار کرد که ابزار و عامل تکنیکی رشدش ضمناً در یک ظرف روابط و مناسبات اجتماعی صورت میگیره که خود اون روابط هم متکاملتر و پیچیده‌تر شدن و اینطوری بود که مثلا مناسبات اجتماعی دوران بردهداری به همت انقلابیون و انقلابات همون عصر سرانجام منتفی میشه، روابط دیگری جانشین میشه، بعداً روابط فئودالی و ارباب رعیتی به وسیله انقلابات بورژوایی سرنگون میشه و سرانجام ما امروز در آغاز عصر کبیر نفی بهره کشی انسان هستیم، اصل بیداری خلقها، عصر دخول انسان به مناسبات یگانه ساز و رهایی بخش به اعتقاد ما توحیدی. اکنون انسان سنگ به دست و نیمه عریان پس از عبور از 1000 توی تاریخ
پله پله از نردبان پیشرفت و شکوفایی بالا رفته است. در این حرکت و پیشرفت انسان که روزی در برابر نیروهای طبیعت درمانده بود، انسانی که به خاطر این ناتوانی وابسته و مقهور طبیعت بود، حال با هر گامی که بر پله بالاتر پیشرفت می‌گذارد، حلقه‌ای از زنجیر وابستگی و درماندگی گشوده، طبیعت را رام کرده به زیر سلطه خود می‌کشاند. در جهان غولی هست. این غول دستهایی دارد که به آسانی لوکوموتیوها را بلند می کند. پاهایی دارد که در یک روز هزاران فرسنگ راه می پیماید. بالهایی دارد که او را به بالای ابرها و آنجا که از بالرس پرندگان برتر است می رسانند. بالهایی دارد که او را توان شناوری می بخشد، چندان که نیکوتر از ماهیان تکاپو می کند. چشمان این غول نادیده ها را می بیند و گوشهای او آوایی را که در آن سوی زمین برخیزد می شنود. این غول چنان تواناست که کوه ها را می شکافد و می گذرد و آبشارهای تند را از جریان باز می دارد. زمین را به خواست خود تغییر می دهد. جنگل می کارد، دریاها را به هم می پیوندد، بیابانها را آبیاری می کند. این غول کیست؟ او همانا انسان است. اکنون انسان که روزگاری حتی تنپوشی فرسوده در بر نداشت، در پهنه اقتصادی به اقیانوس تولید کلان و انبوه دست یافته است. به هر حال اون که مسلمه، انسان سنگ به دست نیمه عریان تدریجاً به طور مداوم و منظم از وابستگی‌های حقارت‌آمیز خودش در مقابل نیروهای طبیعت آزاد شده، طبیعت رو تسخیر کرده، با حفر تونل دل کوه‌ها رو شکافته، با حفر کانال دریاها رو به هم وصل میکنه، با تعبیه دریاچه‌ها حتی آب و هوای یک ناحیه رو تغییر میده. رشد اقتصادی، تولید کلان، تولید انبوه رو میسر کرده، به نحوی که صرف نظر از ارضاء نیازهای داخلی و اشباع بازارهای ملی، این تولید میتونه سرازیر بشه به بازارهای بین‌المللی. امروز تولید انبوه مرزهای بین‌المللی رو در مینورده. معنیش اینه تولید کلان که روزگار نایابی، کمبود و بیماری و فقر و مرض تا اون جایی که به نفس خود تولید و عنصر تکنیکی ربط پیدا میکنه منتفی شده و تولید ماشینی کلان هر روز بیشتر قادر میشه که نیازهای تمام خانواده بشری رو فراهم کنه. بنابراین اون چیزی که در اینجا میمونه دیگه اون روابط حاکم بر این تولید هست، مناسبات غیر عادلانه، سودپرستانه، بهره کشانه، که همینها مانع شده که تمام خانواده بشر از تمام مواهب و نتایج پیشرفت‌های علمی و صنعتی بهره برداری بکنند. خب در اینجا هم سیر وقایع مبین یک جهت برگشت ناپذیر، جهت رو به توسعه است که مبین اوج توان تکنیکی و اقتصادی بشریت. این از نظر اقتصادی. جهتداری در زمینه اجتماعی از نظر فکری و فرهنگی. همینطور به لحاظ فرهنگی و فکری روزگاری بود که بشر هیچ نمیدونست. از این هم بدتر وقتی بود که با نظرات و تحلیل‌های غلط و توهم‌آمیز نمیدونست هم که نمیدونه، ولی در اثر یک سیر منظم و جهتدار حالا ما با غنای پایان ناپذیر اندیشه بشری مواجه هستیم. دانش بشر نسبت به طبیعت، جامعه و خودش
افزایش چشمگیری پیدا کرده. در جریان مبارزه با ستمها و قهرهای طبیعت و تسخیر نیروهای اون، انسان خودش رو و جامعه رو شناخته، چرا که در همون جریان درگیر شده با ستمهای اجتماعی، درگیر شده با قهرهای اجتماعی، همینطور با سرکشی‌های شخصی خودش. مبارزات پیگیر در این سه سطح، چه طبیعت، چه جامعه، چه خود انسان، اولا شناخت و معرفت ما رو نسبت به موجودیت این چیزها، این مقولات افزایش داده و ما رو از فرهنگ هرچه غنی‌تری برخوردار کرده. یعنی مجموعه اون محیط مادی و معنوی که درش به سر میبریم که بروز استعدادات و عواطف عالیه بشری رو امکان پذیر کرده، عواطف متعالی رو. در همین مسیر هست که انسان به عالی ترین شکل فعالیت خودش، یعنی فعالیت ایدئولوژیک، دست میزنه، چیزی که خاص حیات انسانی است. اصلا جستجو کرده حیات رو در عقیده و جهاد، یعنی فعالیتی که انسان میشنه و به ارزشیابی و داوری اشیاء میپردازه، به داوری هستی، کما اینکه الان ما نشستیم، تبیین کردن، راه یافتن. یعنی حالا میخوایم زندگی رو اصلا تسخیر بکنیم، در خدمت خودمون در بیاریم، سمت و جهت درست بهش بدیم. این پیشرفت‌ها مقدماتش ساده طی نشده. دریافت و حتی برنهادن انبوهی از واژه‌ها، مفاهیم، کلمات، سمبول‌ها، رمزها، کلماتی رو که ما به اون وسیله جاهای پیرامونمون رو فهم میکنیم، برای هم تشریح میکنیم و بعد تسخیرش میکنیم. واقعا هم اگر به کار خستگی ناپذیر فکری انسان نگاه بکنیم، روشن خواهد شد که این کارهای فکری به مدد انبوهی از تصور، تخیل، فرضیات و عبارات رمزی آفریده شده و اینطوره که ما الان از گنجینه بس عظیمی برخوردار هستیم. منظورم از این مفاهیم و علائم رمزی و اینها نفس تجرید هست. تجرید یعنی ذهنیت ناب رو به کار انداختن و مددکار سلسله عینیت ها کردن. هر روز تصویر هزاران پدیده در مردمک چشم ما جای گرفته، از آنجا در دستگاه ادراک مغز مفهوم می شوند. اما چگونه؟ با چه سازوکاری مغز ما می تواند هر پدیده را بشناسد؟ مغز انسان به عنوان پیچیده ترین پدیده جهان مادی توان این را دارد که برای هر پدیده با استفاده از علائم و سمبول‌ها نامی انتخاب کند. از آن پس دیگر حتی بدون وجود مادی آن پدیده، تنها با شنیدن آن نام، پدیده مورد نظر در ذهن ما مجسم می گردد. هنگامی که واژه درخت به کار می رود، بیدرنگ پدیده‌ای در ذهن ما شکل می گیرد که دارای ساقه، شاخه، برگ و میوه است. با شنیدن نام دلفین، حتی اگر تا مسافتی بسیار دور در اطراف ما دریا و اقیانوسی وجود نداشته باشد، اما به سرعت جانوری در اقیانوس یا دریا در ذهن ما شناور می‌گردد. بدین گونه انسان می‌تواند با بکارگیری واژه‌ها پدیده‌ها را مجسم کند. تجرید. در بسیاری از موارد حتی بهترین لغت‌ها به کارگیریشان مایه زحمت است. برای بیان مفاهیم مجرد ذهنی و یا نزدیک شدن به سرحد قطعیت و صحت، ناچار باید به علائم و سمبول‌های ریاضی روی بیاوریم.
برای نمونه ما می توانیم یک معادله جبری نظیر x به توان 3 روی 2 به علاوه 3 مساوی 7 را به همین صورت نوشته، همچنین می توانیم بنویسیم نصف مکعب هر عدد مجهولی به اضافه 3 مساوی است با 7. برای معادله ساده ای از این دست به نظر می رسد که علامات ریاضی رجحانی بر کلمات ندارند. ولی اگر در بیان معادلات پیچیده‌تر بخواهیم از کلمات سود جوییم، حتی اگر آن معادلات در حدود جبر ابتدایی مدارس باشد، ممکن است نتیجه به چند پاراگراف بالغ گردد و خواندن آن چون خواندن اسناد حقوقی مشکل و دشوار گردد. این کار نامعقولی است که مثلا ما فکر بکنیم که ریاضیدان‌های 4000 سال پیش مصر از نظر ریاضی کم استعدادتر از ریاضیدان‌های ما بودند. مسئله در اینجا نیست. مسئله در اینه که تجرید، همین ذهنیت‌ها و علامت‌گذاری‌ها به این مقدار پیشرفته نبود. اونا یقیناً بدون این علائم تلاش می‌کردن که معادلات ساده رو حل بکنند. شاید بعضیشون می‌کردن، ولی خیلیش رو نمیتونستند اصلاً به خاطر نداشتن این علائم و معادلات به حلش نزدیک بشن. مثل اینی که مثلا ما فکر کنیم که امکان داشت در اون موقع برج ایفلی رو مثلا فقط به مدد رنده و اره و تیشه بسازن. نه، دستگاه پیچیده‌تری میخواد، ابزار پیچیده‌تری میخواد. این علائم اختصاری ابزار فکر هست. کما اینکه امروز به مدد همین علائم و معادلات ما محاسبات بسیار پیچیده‌ای رو انجام میدیم. حتی یک دانش آموز معمولی این کارو میکنه و از چنان قدرت تسخیر و فهمی در ریاضیات برخورداره که شاید نامدارترین اساتید ریاضی مصر قدیم نمیتونستن. البته مفاهیم ذهنی و معادلات و فرمول‌های امروز ادامه همون کارهای اولیه اونها هستن، تکامل یافته اونها هستن. ولی خب در قیاس مثل اینی که ما بیایم مغز انسان رو با اون شبکه‌های عصبی ناهنجار یک شقایق دریایی مقایسه بکنیم. فاصله مثلا اینقدر. امروز پیشرفته‌ترین تجریدهای ذهنی با معادلات ریاضی بیان میشن. این معادلات نسبت‌های اساسی میان گروه‌ها و نمودهای مختلف رو بیان میکنند. به عنوان مثال صحبت بکنیم از معادلات فاضله غیر خطی که در پیشگویی وضع هوا، اقتصاد، نقشه کشی، مدار اقمار و ستاره‌ها، طرح هواپیماهای مافوق الصوت، کارخانه‌های اتمی، مطالعه طرح راه‌های الکتریکی مغز و بسیاری حوزه‌های دیگه به کار میرن. محاسباتی با میلیون‌ها مرحله. اگه هر مرحله رو یک ضرب یا تقسیم حساب بکنیم به عنوان مثال، اینها میلیون‌ها مرحله دارن. و خلاصه به این ترتیبه که امروز ما اوج آسمان‌ها و قعر دریاها رو در می‌نوردیم. باز هم خلاصه بکنیم به قول نویسنده جهان باستان که به هر کدوم از فعالیت‌های حوزه‌های فعالیت فکری انسان نگاه بکنیم، روشن میشه که تاریخ کوشش پردامنی است و سرسخت برای درک تمام آنچه که فرد و جامعه و طبیعت بهشون ربط پیدا میکنه. مداوم و پیوسته مسائل جدیدی مطرح میشند، مسائل کهنه از حوزه بررسی خارج میشند، راه‌های مختلف پیموده میشه. بالا پایینی البته بسیاره، اما در مجموع یک جریان آرام پر از تضاد ولی دائمی که دانش انسان رو همواره توسعه میده و اون رو در برخی از زمینه‌ها به نتایج قطعی و مسلم میرسونه. مثل شناگری که دیده باشیم زیاد دست و پا میزنه، ولی همین دست و پاها باعث میشه که به سمت ساحل حرکت بکنه. در مجموع تردیدی نیست که پیشرفت‌های انسان
به سادگی حالت یک خط رو به خط رو به بالا رو نداره. ادوار رکود و عقبگرد هم هست. دوران‌هایی هم هست که ترقی و پیشرفت با شدت خاصی اوج میگیره. دوران‌هایی هم هست پیشرفت‌ها هماهنگی ندارن، در یک زمینه رشد، در یک زمینه دیگه نیست. ولی صرف نظر از همه اینها اگر در مجموع نگاه بکنیم، اگر همه سیر تاریخ رو در نظر بگیریم، شکی نخواهد ماند که در هر قلمروی سیر تاریخ مشخصاً سمت یافته و جهتدار و رو به بالا بوده، با گام‌های کاملاً استوار، متین، به صورت برگشت ناپذیر وضعیت تکاملی داشته. از این پس نیز همینطور خواهد بود. مراحل تکاملی اجتماع بی وقفه پشت سر هم میان، چون برگشتی در کار نیست. تمام پدیده‌های مربوط به گذشته، قهقرایی و ارتجاعی، رو به زوالند. جامعه در مجموع میره به سمت نفی طبقات، نفی بهره کشی، چه ما بخوایم و چه نخوایم. از میان همه راه‌هایی هم که در مقابلش هست یک راه رو انتخاب میکنیم. به هر حال ما این رو میخوایم نتیجه بگیریم قطعاً که سیر جوامع رو به بالاست، به رغم همه تلاش‌های کافران، حق پوشان، بهره کشان، ستمگران، مبنی بر به بند کشیدن خلق‌های محروم. سمت آزادی است، سمت حریت، سمت رهایی و یگانگی و امحاء طبقات بهره کش، جامعه بی طبقه توحیدی. نظری به قرآن، سیر و جهتگیری همه پدیده ها به سوی خدا. خب ما جهتداری رو در مراحل مختلف تعقیب کردیم. اجازه بدین حسب المعمول، حالا نه از نظر اثبات، شاید فقط از نظر اطلاع، به قرآن نظری بکنیم، چرا که قرآن سیر و سلوک و جهتگیری همه اشیاء رو مشخصاً به جانب و به جهت خدا تلقی میکنه. به این معنی که سیر و سلوک و شناوری و یا صباحت همه اشیاء و امور مشخصاً در جهت خدا یا کمال مطلق میدونیم. یک سنت تخلف ناپذیر این رو معرفی میکنه که هیچ چیز درش تغییر و تبدیل نخواهد داد. ولن تجد لسنت الله تبدیلا ولن تجد لسنت الله تحویلا. در این نظرگاه همه قطره های وجود از اقیانوسی بیکرانه، یعنی همون هستی لایتناهی و مطلق، نشأت و سرچشمه میگیرند. بعد از طی ادوار تکاملی خودشون به همون جانب سرازیر، که البته اینجا بهتر بگیم سرافراز میشند. انا لله و انا الیه راجعون. از خدا اینو به او باز میگردیم. و یحذرکم الله نفسه و الی الله المصیر. خدا به شما درباره خودش و راهش هشدار میده، بیناتون میکنه، اندرز و آگاهی میده. و الی الله المصیر، که بازگشت به جانب اوست. بله، همه قطرات وجود چه بخواهند و چه نخواهند به جانب او روان در سجده و سرسپار هستند. ولله یسجد من فی السماوات والارض طوعا و کرها. هرچه در آسمان ها و زمین هست به جانب او روان در سجده و سرسپار هستند، خواه ناخواه، خواه و ناخواه. اون جایی هم که صحبت از تسبیح می کردیم گفتیم که همه چیز شناوره به جانب خدا. یک تسبیح به معنای اعم داریم
که همه میکنند بیجانها جاندارها، ثوابکارها گناهکارها، مثل همون قطرات دریا که گفتیم قطرات بارون حتی در لحظه‌ای که از اقیانوس دور میشن ولی در مجموع باز رو بهش دارند. یک تسبیح ناخودآگاه داریم یعنی جبری، بعد یک تسبیح آگاهانه اختیاری داریم به معنای اخص. جمله ذرات عالم در نهان با تو گویانند روزان و شبان، که سمیعیم و بصیریم و خوشیم با شما نامحرمان ما خاموشیم. بنابراین در مجموع که ببینیم به طور اعم چه ما بخواهیم و چه نخواهیم امور در جهت خدا، در جهت خواست خدا سیر می‌کند. چرا؟ برای اینکه یرید الله ان یحق الحق بکلماته و یقطع دابر الکافرین لیحق الحق و یبطل الباطل ولو کره المجرمون. برای اینکه خدا اراده کرده است، اراده‌ای که استمرار داره، تداوم داره، اینکه محقق بسازد حق را، اون چیزی که حق با کلمات خودش. حالا دیگه ما میدونیم کلمات خدا چی هستند. کلمات خدا رو خیلی خوب شنیدیم در ارزیابی تکامل. و ببرد، قطع کند دنباله قوم حق پوش رو. گفتیم محو میشن، نفس نفرین و ترک میشن. لیحق الحق، تا حق رو محقق بکنه، لباس واقعیت بپوشونه، و یبطل الباطل، و باطل رو باطل بکنه. ولو کره المجرمون، اگرچه کراهت داشته باشند و در مقابل این منطق بایستند مجرمین، جنایتکاران، تجاوزکاران. این به این دلیله که همه چیز در سمت خدا جریان داره. پس اگر ما هم میخواهیم بی دنباله و ناپایدار نباشیم، بایستی بیایم و مثل ابراهیم بگیم وجهت وجهی للذی فطر السماوات والارض و ما انا من المشرکین. رو میکنم رویم را، جهتگیری میکنم، وجهت وجهی، به جانب کسی که بنیاد نهاد آسمان ها و زمین رو، و من از شرک برزندگان نیستم. همینجا مضمون و مفهوم عینی شرک هم روشن میشه. عدول و سرپیچی از جریان یگانه و برگشت ناپذیر تکامل، اتخاذ هر جهت غیر تکاملی، سمتگیری غیر یکتاپرستانه، برخلاف حرکت یک جهتی تکاملی. شرک دیگه مسیر واحده، اتخاذ هر مسیر دیگری مفهوم عینی شرک. پس باز هم بایستی همصدا با ابراهیم بگیم ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. نمازم، مناسکم، زندگیم، مرگم، خلاصه همه کارام لله، در جهت خدا، به سوی خدا، به سمت خداست که خدا چی کار است؟ رب العالمین، تکامل بخش جهانی، لا شریک له. کسی رو جای اون عوضی نمیگیرن، به مسیری جز اون مسیر نمیرن. و به ذالک امرت، و به این امر شدم، و انا اول المسلمین. و اونقدر به این عقیده مند و روش قاطع هستم که بایستی اول اسلام آورندگان و سرسپارندگان به این راه باشم، چون این جهت و مسیر دیگری حقانیت و اصالت و اعتبار نداره. بر این اساس بگذاریم بپرسیم آیا کسی که به سمت سود و منفعت هرچه بیشتر موضع گرفته میشه یکتاپرست تلقی بشه؟ آیا تولید و حرکت به خاطر سود اساس فلسفه سرمایه‌داری است، با اسلام مقاربتی داره؟ آیا شاه پرستی، جاه پرستی
خودخواهی و خودپرستی در همه صورشون میتونند از مصادیق لا شریک له تلقی بشند. پس فقط حرف زدن از توحید کافی نیست. اگر تکامل عینی است، مضامینش هم عینی است، واقعیت. اسم خواندی، رو مسما را بجوی، مه به بالا دان، نه اندر آب جوی. گر ز نام و حرف خواهی بگذری، پاک کن خود را ز خود هان یک سری. از طرف دیگه یک تاپرستی و توحید فلسفی در فرهنگ قرآن از توحید اجتماعی به هیچ وجه جدا نیست، چرا که در این دیدگاه کل شیء هالک الا وجهه، هر چیزی هلاک و نابود میشه مگر اون چیزهایی که الا وجهه در جهت و در مسیر و به جانب خدا باشه، یعنی کمال مطلق. پس وای بر سلطه‌جویان و ستمگران، پس وای بر انحصار طلبان و مرتجعان که با اراده خدا و با ناموس آفرینش در جنگ افتادند. بله، از دیدگاه قرآن جهتگیری یک تاپرستانی اجتماعی به سمت حاکمیت مستضعفین، منظورم از مستضعفین کلمه لوث شده کنونی نیست، معنای خاص خودش رو داره در قرآن. اگر نخواهیم روح کلمات رو ملوث کنیم، خود قرآن خیلی واضح در این مورد صحبت میکنه. دقیقاً منظور اون طبقاتی است که ضعیف نگه داشته شده هستند، مستضعف هستند ولی آینده دارند و بالنده هستند. جریان رو از اینجا شروع میکنه که وقتی فرعون رو توضیح میده در سوره قصص، میگه ان فرعون علا فی الارض، برتری جویی کرد و جعل اهلها شیعا، مردم رو طبقه طبقه نظام طبقاتی برقرار کرد. حالا بلا فاصله بعد از اون میاد، میخوام بگم به طور اخص کانون مستضعفین تکیه داره امروز روی طبقه کارگر و متحدین دهقانش، طبقات رنجبر. و نريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض و نجعلهم ائمه و نجعلهم الوارثین. خیلی واضح اراده کردیم منت بگذاریم، بزرگی بگذاریم بر کسانی که ضعیف نگه داشته شده اند در زمین و اونها رو راهبر و وارث بکنیم. پس خصوصیاتش اینه، هم ضعیف نگه داشته شده است، یعنی در باطنش ضعیف نیست، هم شایستگی راهبری و وراثت زمین رو داره. تفاوت مهم میان جهتداری مطلق قرآنی با جهتداری مقطعی دانشمندان ماتریالیست. خب اینجا یک مطلب رو نباید فروگذار بکنیم، یعنی بعد از بررسی جهتداری از نظر قرآن و اون تفاوت میان جهتداری مطلق قرآنی است و جهتداری مقطعی و نسبی که دانشمندان ماتریالیست بهش معتقد هستند. دیدین از اوپارین نقل قول کرد، وضعیت قرآن رو هم دیدیم نظرش چیه، ولی تفاوت مهمی هست. از نظر قرآن این جهت داشتن مطلقه، از ابتداست تا انتها، از ابر هیدروژنی تا جامعه بی طبقات توحیدی، مطابق اون حدیث نبوی که یک بار هم در اینجا خوندیم، خلقت الاشیاء لاجلک و خلقتک لاجلی. اشیاء رو به سمت تو و تو رو به سمت خودم آفریدم. می‌بینید هیچ خلایی در این مسیر نیست، یعنی در ابتدا تا انتها تمام زیر و بم‌ها
واضح و روشن. چه این جهتداری ملموس و محسوس باشه برای ما مثلا در قلمرو حیات، چه نباشه یا چه هنوز بهش نرسیده باشه. ولی دانشمندان ماتریالیست حتی برجسته ترینشون نظیر استاد اوپارین این وضعیت رو ندارن. پروفسور اوپارین در پی تلاش و کاوش بسیار و در کار مشترک با دیگر دانشمندان توانست حلقه میان دنیای بیجان و دنیای زنده را کشف کند. دانشمندان نخستین و ساده ترین قطرات زندگی را کواسروات نامیدند. پروفسور اوپارین یکی از ویژگی‌های این مرحله از تکامل را تکامل تدریجی جهت یافته نامیده و در کتاب خود می‌نویسد: حالت کواسرواتی و سازمانبندی پروسه‌هایی که در قطره کوچک صورت می‌گرفت ممکن است تا اندازه‌ای مستقل از یکدیگر بوده باشد، اما هنگامی که تکامل تدریجی جهت یافت این دو پروسه میبایستی هرچه بیشتر در واحد منفردی سازمان یافته باشند. هنگامی که تکامل تدریجی جهتی یافت، ببینید تکرار میکنم، هنگامی که تکامل تدریجی جهتی یافت این دو پروسه بایستی هرچه بیشتر در واحد منفردی سازمان یافته باشه. به خود توضیحاتش کار نداره. از اینطوری برمیاد که گویا اول جهتی نداشت بعد جهت پیدا کرد. یا در جای دیگه می‌نویسه اما تکامل تدریجی بعدی توی جریانات حیات سمت معینی گرفت و بعد خود طبیعت این سیستم ها تحت تأثیر این تکامل جهتدار تغییر اساسی یافت که گویا اول سمت نداشته بعداً سمت گرفت. خب آیا حق نداریم غرق شگفتی بشیم؟ با یک نگاه به کل جریان دیگه بعید است که با یک نظر عمیق ما بگیم از وقتی سمت پیدا کرد. نمیخوایم ملا نقطی بشیم، ولی اصلا خود از وقتی سمت پیدا کرد غلطه، چون وقت به مفهوم زمان اینشتین اثبات کرد که زمان و مکان خودشون خصائص استمراری و انتشاری ماده هستند. قبلا فکر میشد زمان و مکان یک ظرف، ماده تو اونه. بعد مسلم شد که نه، اگر ماده‌ای نباشه زمان و مکانی نیست، وقتی نیست. ماده منتشر میشه، مکان رو پیدا میکنه، مستمر میشه، زمان رو به وجود میاره برای. خب از وقتی که ماده هم بوده در ساده ترین اشکالش که پیدا کردیم حرکت بوده و تضاد بوده و تکامل بوده. و این تکامل رو چطور میشه در یک جا بی جهت گرفت؟ سنگ بنا خود ماده است و در یک جا گفت که اینجا جهت نداشت، اینجا جهت پیدا کرد. اگر جهت داشت، اگر جهت داره از اول تا آخر هست. کما اینکه خود پروفسور اوپارین در صفحه 111 کتابش جریان شکل‌گیری سیارات و کرات رو اون رو با یک جهتداری قائل میشه براش. می‌نویسه سیارات و کرات و اصولاً دنیای بیجان نیز چیز بی نظم و تصادفی نبوده و خود مرحله ای از مراحل متوالی، یعنی منظم، یعنی جهتدار تکامل ماده است. اکثر ستاره شناسان و علمای تکوین معاصر راجع به این امر عقیده دارند که منظومه ستاره‌ای نیز نتیجه یک تصادف بسیار میمون نادری نبوده. اینم تصادفی نبوده، جهتدار بوده، بلکه مانند بسیاری از منظومه‌های مشابه به مثابه پدیده کاملا معمولی، یعنی قابل انتظار، به منزله مرحله‌ای از تکامل متوالی ماده پدید آمده است. راستی چرا پس استاد اوپارین چنین محدودیتی رو اعمال میکنه که از وقتی جهتدار شد بعدم تازه
از دید ما به تناقض میفته و میگه نه اونجا هم همینطوری بود. آیا چون رشته تخصصی استاد بیولوژی هست و در اونجا هم جهتداری خیلی بارز و ملموسه این چشمش رو گرفته؟ آیا این یک اشتباه ناچیز انشایی هست؟ به نظر ما نه. این بنیاد تفکر ماتریالیستی استاد هست که مانع میشه جهت رو از ابتدا تا انتها ببینه. در قسمت تبیین در کتاب دوممون مفصل در این مورد صحبت خواهیم کرد، ولی اون چه الان میشه گفت اینه که اگر از ابتدا تا انتها جریان رو جهتدار ببینیم، مترادف با این خواهد شد در تحلیل نهایی که جهتی، سمتی، هدفی، مقصدی، غرضی و هدایتی در کار بوده از روز اول و این با ماتریالیسم در تعارض. به هر حال از این بگذاریم، بعداً مفصل‌تر مطالعه‌اش خواهیم کرد. اونجایی که ما میخوایم نتیجه بگیریم اینه که از روز اولی که ما پیداش کردیم، از ابر هیدروژن تا امروز و تا بعد بلا تردید جهتدار، برگشت ناپذیره، از ساده به پیچیده است، از کهنه به نو است. دقیقاً مثل تولد یک نوزاد جدید با همه مقدمات و مراحل قبلی که یکی یکی بایستی طی بشه. مثل اینکه قوه عاقله‌ای در کار باشه، هنوز ما نمیگیم هست ها، مثل اینکه گویا قوه عاقله‌ای در کار باشه که با نظم و دیسیپلین خاص و قاطع قدم به قدم جریان رو میبره. سرگردانی این طرف اون طرف رفتن در کار نیست. عین همون راننده‌ای که گفتیم برای رسیدن به مقصد کوتاه‌ترین راه رو انتخاب میکنه و به جانب مقصد جهت میگیره، به طوری که بعداً معلوم میشه که به قول خود اوپارین این عبارت از خودشه: تنها و صحیح ترین طرح ممکن برای نیل به مقصد این بوده، تنها و صحیح ترین. خودش نوشته انتخاب اجزا توی اون تکامل حیات بر طبق تنها و تنها طرح درست ساختمانی هر موجود زنده خاص بود. البته باز هم استاد به اعتقاد ما بر اساس تفکر ماتریالیستیش، برای اینکه مبادا چارچوب ماتریالیسم بشکنه، هر نوع طرح و نقشه از پیش رو زیرش میزنه، میگه نه چنین چیزی نیست. به قول خودش چنین طرحی در میان نبود و نمیتوانست باشد. از یک طرف تنها طرح ممکنه رفته، کوتاه‌ترین راه رو، از یک طرف طرحی نمیتوانست در میان باشد. اگر تونست این تناقض رو حل کنه، حرفاش درسته، نظرگاهاش هم درسته، میپذیریم. بعداً اگر وقتی مطالعه کردیم دیدیم نه ما نمیتونیم قانع بشیم، طبیعتاً سراغ تحلیل و تبیین دیگری خواهیم رفت. خب استاد چطور میتونه این تضاد و شکاف آشکار رو بین این دوتا حرف پر بکنه؟ آیا میشه با تکامل خود به خودی، تکامل غیر هدایت شده حل بشه؟ میشه از یک طرف جهتداری رو پذیرفت و از طرف دیگه نفیش کرد؟ می شود آدم اینجا از ترس فرض بکنیم، صرفا میگم فرض، تحلیل آگاهانه بودن و هدایت داشتن جریان بیفته به تحلیل تصادفی؟ بله، کما این که میبینیم پروفسور اوپارین در یک جاهایی چنین تمایلی نشون میده
به خصوص اگر کتاب رو خونده باشه. از رو کتاب میخونم. آنچه که از عمل قوانین فیزیک و شیمی که تا آن وقت مال اون دوران تنها قوانین حاکم بر زمین بی حیات بودند برمی آید این است که در این رابطه که حیات چطوری ایجاد شد بدون اینکه مرحله ما قبلش جهتگیری کرده باشه به سمت حیات داره توضیح میده. از عمل قوانین فیزیک شیمی اینطور برمیاد که پلیمرهای کم و بیش تصادفی، می‌بینید تصادف شناخته شده‌ای با ترتیبی اتفاق از لیپیدها و مونوکلئیدها تشکیل شدند و بدین ترتیب هیچ تضمن مقصود از تو غرضی در کار باشه یا تطابقی با اجرای اعمال ویژه نداشته. شکی نیست در زحماتی که اساتیدی از این دست یا هم فکرانش برای اطلاع علوم کشیدند. البته معتقدند که این شکاف، اون تضادی که ما نشون دادیم اون پر شده نیست که گفتیم بعداً روش بحث خواهیم کرد. چرا گفتیم الان ما هنوز نتیجه قاطعی در این مورد نگرفتیم. این یک بحث فلسفی است فوق‌العاده عمیق و مهم. موضوع کارمون هم هست که بیشتر صحبت میکنیم. الان فقط بایستی در همین لابلا ببینیم که چی میگه. فقط دلیلش هم اینه که میگم بعد بررسی میکنیم. ما الان داریم جهتداری رو به عنوان یک قاعده علمی نه یک نتیجه گیری فلسفی مطالعه میکنیم، اگرچه با تبیینات فلسفیش هم خیلی قرین و متقارن هست. به هر حال در همین حد هم جهتداری به عنوان یکی از بارزترین سیماها و کاراکترهای تکامله. بنابراین از اون چه مجموعاً گفتیم تا به حال این نتیجه رو میخوایم بگیریم که از ابتدا تا انتها درست مثل همون قطرات آب مثال رودخانه جهتی و نظم مشخصی حاکم هست در همه لحظات، در همه فراز و نشیب‌ها. تفاوت جهتداری قرآنی هم با جهتداری که علمای ماتریالیست عنوان می‌کنند در اینه. دیدگاه‌های اونها در این مورد مثل شده است، در حالی که قرآن از ابتدا تا انتها و علی الاطلاق این رو مطرح می‌کنه و ما می‌بینیم که علم هم مؤیدشه و هرچی پیشتر هم میریم بیشتر تاییدش می‌کنه. این مطلب رو در پیدایش اصلا خود انسان هم به عیان میشه دید. مقدمه چینی هایی که شده تا انسان بیاد، اون انواع ما قبل انسان، به خصوص ارگانیسم میمون ها، آدم نما، دستخوش چه تغییراتی میشن. این تغییرات رو وقتی مطالعه میکنیم میبینیم که زمینه داره آماده میشه برای ورود انسان. راست قامت میشه، در کف دست و پا چین میفته که امکان جمع شدن پنجه و گرفتن اشیا رو بده. استخوان‌بندی کف پا برای راه رفتن مسطح تغییر میکنه. ساختمان جمجمه دچار تغییر میشه. حجم مغز زیاد میشه. ترکیب چهره و به خصوص حالت چشم‌ها تغییر میکنه تا امکان دیدن سه‌بعدی رو فراهم میکنه. عضلات خاص حلقوی در بدن شکل میگیره. سیستم عصبی پیچیده میشه و سرانجام ما به هیئت و وضعیت فیزیولوژیک و به خصوص مغزی امروز خودمون در میاریم. خلاصه کنیم به قول قرآن بل له ما فی السماوات و الارض کل له قانتون. به سمت اوست همه چیزهایی که در آسمان ها و زمینه، اونها در تمامیتشون کلاً به سمت اون قنوت میگذارند، سرسپرده و فروتن هست.